بسم الله الرحمن الرحیم. من، تو، او. ماده وجود. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. صفحه 118. 6. دختر یا پسر؟ دختر است یا پسر؟ عموماً این اولین پرسشی است که زن و مرد پس از آگاهی از بارداری از خود می کنند و هر کدام بسته به دلایلی یکی از این جنسیت ها را مد نظر دارند. آنچه که همیشه پسر را از دختر در نزد والدین متفاوت کرده است همان بقای نژاد در طول تاریخ بوده است. پسر به عنوان وارث نام و مال پدر همیشه ادامه دهنده نژاد در تاریخ می باشد و پسر پرستی والدین هم برخواسته از نژاد پرستی آنان است. فروید در روانکاوی خود بسیار تلاش کرد تا دختران را به عنوان موجوداتی که دارای عقده اختگی می باشند تحقیر کند و بدین گونه حق را به نر دهد. این برخورد فروید نشان نژاد پرستی و مرد سالاری در وی بوده است و تمام کسانی که بر طبق مکتب او به دختران به دیده تحقیر نگریستند مانند او نژاد پرست و مرد سالار بودند. آلت پرستی بشر در طول تاریخ نشان نژاد پرستی بشر می باشد. در مکاتب متفاوت موجود در جهان که هنوز هم بقایای آن در نقاطی باقی است، آلت مردانه به عنوان سمبل و بتی پرستش می شود. تمامی این پرستش ها همه از نژاد پرستی بشر در طول تاریخ خبر می دهد. بدون شک اگر فروید بی‌غرض و به عنوان شاهدی محض به دختران و پسران مینگریست هیچگاه قضاوت بر وجود چنین عقده‌ای را در دختران نمی‌کرد. آنچه که دختران را به حقارت می‌کشاند رجحانی است که والدین آنان برای پسر قائل می‌شوند. این حقارت وارده‌ای از بیرون به دختران است، نه امری ذاتی در خلقت آنان. بشر به میزانی که دریافت نمیتواند بقای خود را در این جهان جاودانه سازد تلاش کرد به واسطه فرزندان خود به این جاودانگی دست یابد. فرزند پرستی والدین نیز نشان چنین تلاشی است. به همین دلیل هنگامی که فرزندی بر علیه سنت‌های نژاد خود میشورد و راه و روشی دیگر و متفاوت از سنت و نژاد خود برمیگزیند تمامی پرستش فرزند مبدل به کینه و نفرت می شود، زیرا پرستش فرزندان همان پرستش خود است. والدین در فرزندان خود را می پرستند و این خود برای بشری که تمام هویتش را از نژادش می گیرد همان نژاد اوست. بشر یا بر اساس جبر و نژاد و سنت‌های برخاسته از نژاد زندگی می کند که این زندگی است کاملا جبارانه که در آن هیچ انتخاب و اراده‌ای موجود نمی باشد، و یا اینکه خود با انتخابش سرنوشت خود را در دست می گیرد و بر علیه تمامی جبر وراثت و نژاد در خود می جنگد تا به مقام انسانیت دست یابد. آنچه که بشری را از حیوانات دیگر متمایز می کند داشتن اختیار اراده در سرنوشت خویش است و هر بشری در طول زندگی خود مخیر می شود که انسانی مختار باشد یا بشری مجبور، جبری که تماماً از نژاد بر او تحمیل می شود که البته از میان میلیاردها بشر همیشه محدود کسانی بودند که خواستند به مقام انسانی دست یابند و با تمامی سنتها و جبرهای وراثتی و نژادی جنگیدند تا خود سرنوشت خود را در دست گیرند. البته این اندک افراد همیشه توسط نژاد خود رانده شدند و مطرود گشتند. والدینی که خود به جبر نژاد میزیند و در سنت‌های وراثتی و نژادی خود اسیر و دربندند برای ادامه این نژاد چاره‌ای جز پرستش پسر ندارند. آنان خود اختیار را بر نگزیدند و به همین دلیل خواهان چنین اختیاری در فرزندان خود نیز نمی باشند. فرزندی که سرنوشت خود را در برای نژاد و وراثت برمیگزیند با انتخابش بی انتخابی والدین خود را رسوا می کند و همین رسوایی است که والدین را به کینه بر علیه این فرزند می کشاند
تا جایی که حتی آرزوی نابودی چنین فرزندی را دارند. چنین فرزندی با اختیار خود انسانیت را به یاد حیوانیت دو پای اطراف می اندازد. انسانیتی که آنان نیز می توانستند و می توانند با اراده برگزینند، اما حال که خود چنین گزینشی نکردند و همان مقام حیوانیت مجبور را در پیش گرفتند، حاضر به تحمل بشری که گزینش کرده است نیستند، حتی اگر این بشر فرزند آنان باشد و برای ممانعت از این رسوایی باید هرچه زودتر این فرزند نابود شود و از چشم همه محو گردد. این است حقیقت فرد کسانی که با انتخاب خود بر علیه نژاد و وراثت عمل کردند. نژاد تحمل وجود چنین خیانتکاری را ندارد. پس پسرپرستی زنان و مردان تماماً برخاسته از نژاد پرستی و برخاسته از بی انتخابی و بی ارادگی آنان است. چون این کسانی هیچگاه نخواستند مسئولیت انتخاب را بر دوش گیرند. آنان همیشه بر طبق نژاد و سنت و وراثت زیستند تا تمامی مسئولیت سرنوشت زندگیشان بر دوش نژاد باشد، یعنی بر دوش تاریخ، یعنی بر دوش خدا. انسانی که با جسارت تمام خود زندگیش را با انتخاب و اراده برمیگزیند و بر علیه تمامی سنتها زندگی دیگری را آغاز می کند، مسئولیت زندگیش را خود بر عهده گرفته است و خود آغازی برای تاریخ است و دیگر تاریخی را در پس خود ندارد تا سرنوشتش را بر گرده آن نهد، بلکه خود به عنوان آغازگر تاریخی نو مسئولیت نه تنها خود بلکه بعد از خود را نیز بر عهده گرفته است. بشر امروز به میزان گریز از مسئولیت نژاد پرست شده است. نژاد پرستی بشر در طول تاریخ گریز بشر از اختیار و اراده است، گریز از انتخاب است. هنگامی که فردی تمام زندگیش را بر سنت‌های تاریخی قرار می‌دهد و خود را مجبور به نژاد می‌سازد، دیگر مسئولیتی برای زندگی خصوصی و اجتماعی خود نخواهد داشت و این نژاد اوست که باید پاسخگوی سرنوشت او باشد. او در همه حال بیگناه است و تمامی گناه را تاریخ برگردن دارد. پس علاوه بر مسئولیت ناپذیری، گناه ناپذیری بشر نیز باعث شده که او به سمت نژاد پرستی برود. هنگامی که در میان این خیل نژاد انسانی با انتخاب خود تمامیت این مسئولیت ناپذیری و گناه ناپذیری بشر را رسوا می کند، وجودش چون خاری به چشمان نژاد است و در اینجاست که تمامی نژاد بسیج می شود تا با نابودی و طرد فرد این رسوایی را خاتمه دهد. تفاوت پسر و دختر در استمرار نژاد در این است که پسر نطفه خود را که همان نطفه نژاد و وراثت خود است به بیرون پرتاب می کند و از خود خارج می کند و با چنین خروجی این نژاد است که در جای دیگر به حیات خود ادامه می دهد. اما دختر به سبب اینکه پذیرنده نطفه مرد است نمی تواند ادامه دهنده نژاد در خارج از خود باشد. دختر نژاد را در خود مدفون می کند و با مرگش نژاد نیز در او می میرد. اما مرگ پسر به معنای پایان نژاد نیست، زیرا او قبل از مرگش نطفه نژاد را به بیرون انداخته تا در جای دیگر رشد کند. پس واضح است که پسر پرستی بشر برخاسته از نژاد پرستی اوست و نژاد پرستی بشر نیز برخاسته از گریز او از انتخاب و مسئولیت زندگی است. والدینی که در طول تاریخ زندگی خود تماماً بر جبر نژاد و سنت‌های وراثتی زیستند، خواهان پسر می باشند تا به واسطه او نژاد خود را در تاریخ استمرار بخشند. بشری که انتخاب می کند و مسئولیت سرنوشت خود را بر عهده می گیرد چون آغازگر تاریخی نو در بشر است، از همیشه در تاریخ جاودانه خواهد ماند. چون این انسانی نیازی به فرزند ندارد تا به واسطه آن خود را جاودانه سازد، زیرا او با انتخاب و ارادهش
و با کسب مقام انسانیت به این جاودانگی در درون خود دست یافته است. اما بشری که انتخاب نمی کند تنها در فرزندان خود در آرزوی جاودانگی است. فرزند برای چنین بشری تنها ابزاری برای بقای نژاد اوست و تمام احساسات برخاسته از این والدین نسبت به فرزندان خود نیز همان احساسی است که فرد به ماشین خود به عنوان ابزار دارد. اگر این ماشین مطیع راننده باشد توسط راننده پرستیده می شود و اگر مطیع نباشد توسط راننده نابود می شود. نگاه این والدین به فرزندان خود نیز این چنین است. اگر فرزندانشان مطیع اوامرشان باشند و به خوبی وظیفه خود را برای بقای نژاد به انجام رسانند و تمامی سنتها و باورهای نژاد را ادامه دهند، توسط والدینشان پرستیده می شوند و به عنوان فرزندان نمونه یاد خواهند شد. اما به میزانی که این فرزندان با انتخاب خود از ابزاریت دست والدین خارج شوند، والدین آرزوی نابودی او را در سر می پرورانند. نژاد پرستی امری مربوط به مردان نمی باشد. زنانی که عاشق پسرند و در آرزوی پسر به سر میبرند کم نمی باشند. نژاد پرستی برخاسته از عدم انتخاب است، چه زن باشد و چه مرد. زنی که خود بر اساس نژاد میزید همچون شوهرش عاشق پسر است و از دختر بیزار. این که چگونه زن میتواند از همجنس خود به عنوان دختر بیزار باشد امری ارادی نیست. زن و مردی که انتخاب نمی کنند و به جبر نژاد زندگی می کنند نمی توانند عاشق پسر نباشند و از دختر بیزار. این عشق و نفرت در اراده آنان نیست. چه بسا زنان و مردان امروز به واسطه شعارهای عشق و آزادی و برابری بسیار تلاش می کنند تا به دختران خود نیز عشق بورزند و ثابت کنند که انسانهایی آزاده و دموکرات هستند. اما همیشه شرایطی پیش می آید که دروغ بودن این عشق آشکار می شود و دختران بسیار زود می فهمند که پدر و مادرشان از وجود آنان همیشه بیزار بودند. حقیقتی که شاید هیچگاه به روی هم نیاورند، اما زمانی که این دختر خود مادر می شود به میزانی که انتخاب نمی کند و همچون والدینش در جبر نژاد و سنت می زید، والدین خود را درک خواهد کرد. زیرا خود نیز مانند آنان پسر پرست شده است. پس فرزند پرستی، خاصاً پسر پرستی بشر، هیچ معنایی از عاطفه و محبت را در خود ندارد، بلکه اشد خودپرستی بشر است. بشری که خود را در فرزندانش می پرستد، خودی که تماماً ارث و نژاد است و خروج فرزند از این نژاد رسوا کننده این پرستش می باشد. از دروغ بودن این برابری زن و مرد در تمدن مدرن آنگاه واضح‌تر آگاه می شویم که می بینیم مثلا خاندان راکفلر و دربار انگلستان چگونه به شیوهی تروریستی به نابودی عروس غیر نژادی خود اقدام می کنند و می دانیم که این دو خاندان در تمدن معاصر غرب پیامبران آزادی و برابری و دموکراسی هستند. مسئله اصلی این است که درک کنیم پسرپرستی دقیقاً همان زور سالاری و استبداد و تجاوز است که برخاسته از ستمگری و قلدری مرد به واسطه شرایط فیزیولوژیکی اوست که مذهب مرد سالاری را تا به امروز هزاران بار شدیدتر و پیچیده‌تر از دوران قبل هراست می کند. زیرا مرد در درون یک خانواده با سوء استفاده از قدرت بدنی و شرایط اقتصادی نه تنها اسم خودش را در بیرون از خودش، یعنی در تاریخ آینده، جاودانه می سازد، بلکه نفسانیت و آرزوها و ایدئولوژی و مذهب خاص خودش را بر زن تحمیل می کند و به زن امکان ظهور تاریخی نمی دهد. و در اینجاست که دو مذهب اخیر و زنده در جهان را بهتر درک می کنیم.
یعنی دین مسیح و دین محمد که هر دو بر اساس الغای مرد سالاری و نجات پرستی و احیای حق پایمال شده زن بنا نهاده شده است و در تاریخ استمرار یافته است، یعنی بر اساس وجود مریم و فاطمه. وقتی در اخبار می‌خوانیم که حضرت محمد دخترش فاطمه را مادر خود می‌خواند، یعنی علت و والد، ام ابیها، و نیز حضرت علی فرزندان خود را به لقب فاطمه می‌خواند نه به لقب خودش، دال بر نبرد بزرگی میباشد که این دو مذهب زنده جهان بر علیه نژاد پرستی و زور سالاری مرد آغاز کردند. 7. تغذیه نوزاد. شیر اولین تغذیه نوزاد است، اما اینکه این شیر از کجا و چگونه تهیه شود اثرات متفاوتی در رشد نوزاد خواهد داشت. پرواضح است که زن پس از زایمان خود اگر بخواهد میتواند به فرزند خود شیر دهد و اگر نخواهد شیر او خشک می شود و اینکه نوزاد سینه مادر را نمیگیرد در هر حال تفاوتی نمی کند. اینکه چرا زنی خواهان شیر دادن به فرزند خود است و زنی خواهان این امر نمی باشد با توضیحاتی که درباره رابطه زن و مرد داده شد واضح است. ساختن شیر در پستان مادر امری فیزیولوژیک است که تماماً از رابطه پدر و مادر اثر می‌گیرد و بیگانگی مادر و فرزند تنها عاملی است که ساختن شیر را در مادر متوقف می‌کند و گاه این بیگانگی معکوس عمل می‌کند، یعنی پستان مادر شیر دارد اما نوزاد پس از خروج از تن زن چنان این تن را بیگانه می‌یابد که حاضر به گرفتن پستان مادر نمی باشد. این هر دو روی یک واقعه است و بیگانگی مادر و فرزند نیز معلول بیگانگی زن و مرد می باشد. اثرات شیر دادن در مادر و نوزاد. همانطور که ذکرش رفت، زن پس از زایمان خود به ناگاه مواجه با خلایی در خود می شود، خلایی که برای او ایجاد کننده بحران روحی است. اما زن می تواند با شیر دادن نوزاد و در آغوش کشیدن او این خلأ و بحران را برای خود تخفیف دهد، زیرا شیر دادن مادر به نوزاد ادامه همان روند زیست جنین در درون رحم است، همان گونه که جنین به واسطه جفت و بند ناف از وجود مادر تغذیه می کرد، حال هم با شیر مادر تغذیه می کند. مادر هنگامی که نوزاد خود را در آغوش می‌گیرد و پستان خود را در دهان کوچک و مکنده او می‌گذارد احساس ویژه‌ای دارد. او به ناگاه خود را خدای نوزاد می‌یابد، خداییتی که در هنگام حضور جنین به عنوان موجودی مجزا از زن اما به همان شدت نیازمند در مقابل زن عیان می‌شود، نیازمندی که حال با چشم دیده می‌شود. مشاهده این شدت نیاز از سوی نوزاد برای نفسانیت زن بسیار ارضا کننده است. او اگر در هنگام بارداری خود را خالق جنین می‌دانست، اما حال خود را رزاق نوزاد می‌داند. مشاهده دهان جستجوگر نوزاد بیانگر چنین واقعیتی است. پس خداییت پنهان زن آشکار شده و این آشکاری برای زن بسیار مطلوب است و به او هویتی ویژه می‌بخشد. چون این هویتی زن را توانا می‌سازد تا بر خلأ وجودی خود غلبه کند. زن با شیر دادن به نوزاد بحران روحی برخاسته از زایمان را در خود کند می‌کند و به خود زمان می‌دهد تا بتواند این بحران را بدون کمترین آسیبی طی کند. زیرا زن فرصت خواهد یافت با برقراری رابطه‌ای صمیمانه با همسر خود مرد را نیز وارد رابطه خود با نوزادش کند و بدین گونه مادریت غریزی خود را استمرار دهد و از وقوع قحطی مادریت در خود ممانعت کند. شیر دادن زن را یاری می دهد تا دوران انتقالی مادریت غریزی و مستقل از مرد را به دوران مادریت مشروط به مرد راحت تر بگذراند. اما زمانی که نمی خواهد به نوزاد خود شیر دهد، به ناگاه مواجه با خلأ و بحرانی در روح و روان خود خواهد شد که مجال هر گونه تدبیری را
از وی میگیرد و در نتیجه وی را بیگانه تر و قحطی زده تر از قبل بر جای میگذارد. زن در شیر دادن به نوزاد خود را مقدس می‌یابد و به همین دلیل زنان از آشکار کردن پستان خود در مقابل انظار ابایی ندارند، زیرا پستان آنان دیگر عضوی هوس‌انگیز و شهوت‌آلود نمی باشد، بلکه حال مبدل به مقدس‌ترین عضو وجودی آنان گردیده و نماد بیرونی خداییت آنان است، نمادی که دیگران نیز نمی توانند با چشم شهوت بر آن بنگرند. نوزادی که از پستان مادر خود شیر می‌خورد مجال بیشتری می‌یابد تا خود را با دنیای جدید تطبیق دهد. آنچه که نوزاد را در بدو ورودش به دنیا به گریه می‌اندازد احساس غربت و بیگانگی با جهانی است که در آن وارد شده است. اما مادر با در آغوش کشیدن نوزاد و شیر دادن به او این وحشت و غربت و بیگانگی را در نوزاد کاهش می‌دهد و نوزاد فرصت خواهد یافت تا به آرامی با دنیا آشنا شود. اما نوزادی که شیر مادر را نمی‌خورد همیشه در خود احساس غربت و بیگانگی خواهد داشت، غربت و بیگانگی که چه بسا تا پایان عمر با وی خواهد بود. چون این نوزادی نمیتواند نوزادی آرام و برقرار باشد، زیرا وحشت حاصل از پرتاب شدگی به این دنیا تمام آرامش را از وی می ستاند و مادری که آغوش و پستان خود را برای امنیت نوزاد از وی دریغ داشته است هیچگاه نخواهد توانست بیگانگی موجود فرزندش را با خود از میان ببرد. این بیگانگی با مادر در تمامی طول زندگی فرزند وجود خواهد داشت. آنچه که شیر مادر را برای نوزاد امری واجب می سازد تنها وجود عناصر مغذی در آن نمی باشد، بلکه وجود امنیت و آرامشی است که به واسطه در آغوش کشیدن نوزاد و لمس پستان مادر و مکیدن و لمس تن مادر و قرار گرفتن در گرمای آغوش مادر برای نوزاد ایجاد می شود. به همین دلیل زنانی که هنگام شیر دادن به نوزاد تمامی توجه خود را معطوف به شیر دادن نمی کنند و با نوازش نوزاد و صبر به این عمل مبادرت نمی کنند، عموماً همیشه در امر شیر دادن با مشکل مواجهند. یا شیر ندارند و یا نوزاد به راحتی پستان آنان را نمی گیرد و یا پس از خوردن شیر بسیار ناراحت است. تمامی این مسائل نشان آن است که زن در هنگام شیر دادن در آرامش و صبوری و توجه نسبت به نوزاد نبوده است. تمامی این حالات زن در شیر دادن به نوزاد اثر می‌گذارد و این اثر به نوزاد نیز منتقل شده و باعث گریه و ناراحتی در وی خواهد شد. مادر هرچه در امر شیر دادن صبورتر، آرامتر و با محبتتر باشد، نوزاد آرامتر خواهد بود. نوزادی که به ناگاه از دنیایی به دنیایی دیگر پا گذاشته و تنها آشنایش تن مادر است، خواهد توانست به آرامی و به تدریج از این آشنای خود فاصله گیرد و با احساس امنیت و اطمینان پا به دنیا بگذارد. رابطه تن به تنی که مادر با نوزاد خود برقرار می کند باعث ایجاد رابطه منطوی بین این دو می شود و شوهر نیز نقش او را در این رابطه بازی می کند. هرچه زن تلاش کند که شوهر خود را نیز در این رابطه تنی که با نوزاد برقرار کرده وارد کند و او را نیز به نوعی شریک در رزاق بودن خود نسبت به نوزاد کند، هم بر تکبر حاصل از این خداییت که برای او نتیجه‌ای جز دوری از همسر ندارد فائق آمده و هم بر صبر و محبت خود نسبت به نوزاد افسوده است. صبر و محبت زن در قبال نوزادش به واسطه تلاش ایجاد نمی شود. چه بسا بارها زن تلاش می کند که صبورانه با نوزاد خود رفتار کند، اما دقایقی نگذشته صبرش به پایان می رسد و آرامش خود را در قبال نوزاد از دست می دهد. این را همه زنان تجربه کردند. پس صبر و محبت زن در قبال نوزاد در هر امری از جمله شیر دادن اجری است که زن در قبال رابطه با همسرش از سوی خدا دریافت می کند.
زنی که همسر خود را به رابطه با فرزندش وارد می سازد، با بخشیدن هویت پدری به مرد، مادریت را که همان صبر و محبت در قبال فرزند است به دست خواهد آورد و این اجر آن است. تغذیه کودک. یکی از مسائل اساسی والدین امروز مسئله تغذیه کودک است. شاید هیچگاه در طول تاریخ بشر اینچنین مواجه با بحران سوء تغذیه نبوده است. تمامی والدین تنها در نگرانی کمبود ویتامین و املاح در فرزندانشان به سر میبرند و با خوراندن شربت‌های متفاوت ویتامین در صدد بقای جاودانه برای فرزندان خود میباشند. اما بروز بیماری‌های متنوع در کودکان که از سوء تغذیه نشأت می‌گیرد و بروز چاقی‌های مفرط غیرقابل کنترل همه نشان شکست چنین تلاشی بوده است. مقایسه کودکان 2 نسل قبل با کودکان امروز و مشاهده ضعف‌های جسمانی از همه نوع گواه چنین حقیقتی است. چرا؟ گویی بشر امروز هرچه بیشتر در امر تغذیه کودکان خود تلاش می کند، شکست خورده تر بر جای می ماند و کودک نه تنها راه سلامت را طی نمی کند، بلکه روز به روز مواجه با بیماری ها و ضعف ها و سستی های متنوعی می شود. پس بیایید با هم به جستجو برآییم و ببینیم که در کجای تاریخ و چگونه بشر به خطا رفت. تمامی این وارونگی از آنجایی آغاز شد که علم پزشکی بشر را تن محض یافت. یک ماشین که تنها باید به فکر تأمین سوخت و روغن آن باشیم. اما این که والدین نیز فرزند خود را یک تن محض می‌یابند، نه به آن دلیل است که همگان از علم پزشکی آگاهند، بلکه به سبب نداشتن محبت به فرزندان است که فرزند مبدل به یک ماشین می شود که تنها باید در آن مواد ریخت. وسواس‌های بیمارگونه والدین امروز برای تأمین ویتامین‌های بدن کودک جانشین محبت و توجهی است که والدین باید قلباً به کودک خود داشته باشند و به میزان نقصان چنین محبت و توجه قلبی نمایش‌های باشکوهی از تغذیه کودک به راه می‌افتد. والدین امروز به خود میگویند باید شر کودکان را از خود باز کنیم و آنان را سرگرم نماییم تا ما هم بتوانیم به هوس‌های خود و خواسته‌های خود بپردازیم. اما چگونه میتوان این کودکان ناآرام و بیقرار را به آرامش کشانید؟ و اینجاست که تنقلات و شکلات‌ها، پفک‌ها و کولاها وارد کار میشوند تا دهان بچه معترض را ببندند. و در اینجاست که کودک مبدل به ماشین همه چیز خوار می شود تا والدین گرامی بتوانند به هوس‌های خود رسیدگی کنند. کودکی که گریه می کند بلافاصله با آب نبات و یا پفکی آرام می شود و پدر و مادر وی نیز راضی از این که برای کودک خود چنین تنوع غذایی را فراهم کرده اند و وظیفه وجدانی خود را به عنوان والد انجام داده اند، با خیالی آسوده به خود می پردازند. و بدین گونه است که کودکانی پریشان و بیمار با هزاران ضعف حاصل می شود. زیرا آنچه که کودک را به گریه انداخت کمبود پفک نبوده است. اما چون والدین وقت آن را ندارند که علت اصلی گریه کودک را بفهمند، پس پفک سریع ترین و در عین حال وجدان پسند ترین صدا خفه کن کودک است. و در اینجاست که نه تنها مشکل کودک حل نشده است، بلکه با دادن این مواد غذایی کاذب تنها سوء هاضمه برای کودک ایجاد شده است و همین سوء هاضمه علت تمامی ضعف‌ها و بیماری‌های کودک است. در واقع از هنگامی که رسیدگی‌های تغذیه‌ای والدین جانشین توجهات قلبی و محبت والدین گشت، تغذیه اثری وارونه در کودک به جا گذاشت. کودک به محبت نیاز دارد. لقمه نانی با محبت تمامی نیازهای بدن کودک را تأمین می کند، همانطور که همیشه در طول تاریخ تأمین کرده است و چنین کودکی است که راه سلامت تن و روان را بدون اندکی ضعف طی خواهد کرد. تمدن امروز به میزانی که محبت و عشق را
به عنوان معنا کفران کرد و تنها در پی جاودانه ساختن مادیت جهان هستی شد، تن بشر را نیز ماده‌ای یافت که تنها باید با کشف ویتامین ها و املاح و عناصر ضروری آن را جاودانه ساخت و هرچه بیشتر تلاش کرد کمتر موفق شد. و به میزانی که تنها به تن کودکان امروز توجه می شود نه به دل آنان، غول‌های کوچک با سینه‌های خالی از دل پدید می آیند. غول‌های بلعنده‌ای که تمدن امروز و والدین محترمشان باید تنها در صدد اختراع تنقلات و اغذیه‌های متنوع‌تری باشند تا این غول‌ها را آرام سازند. اما حرص و ولع این غول‌ها پایانی ندارد. به همین دلیل والدینی که ابتدا برای خلاص کردن خود از شر کودک به او شکلات دادند تا کمی هم به خود بپردازند، حال باید شبانه روز کار کنند تا خرج شکم این غول بچه را تأمین کنند و این حق چنین والدینی است. پدر و مادر امروز به جای اینکه به فرزندان خود بپردازند و تمامی حالات و کردار آنان را مورد توجه قرار دهند و به تمامی وضعیت‌های آنان رسیدگی کنند و درباره تربیت کودکانشان با یکدیگر مشورت کنند، وی را همان ابتدا از خانه بیرون می کنند و تحویل جامعه می دهند و همان چند ساعتی را که در خانه است با خوراکی‌های متنوع آرام می سازند و بدین گونه خود را والدینی بسیار زحمتکش می یابند و سپس حیران از نتیجه چنین رفتاری هنگامی که با کودکانی یاغی، دروغگو، دزد، تبهکار و معتاد روبرو می شوند به خود می گویند چرا خداوند زحمات ما را این چنین برباد داد؟ ما که بسیار دل سوزاندیم، اگرچه خود می دانند که دروغ می گویند. بنابراین رابطه فرزندان با والدین خود تنها در اغذیه‌های گوناگون از قبیل پفک، بیسکویت و شکلات خلاصه می شود و این تنقلات نقش او را در رابطه منطقی والدین با فرزندان ایفا می کند و چون در این تنقلات هیچ گونه روحی وجود ندارد، پس این رابطه نیز فاقد هر گونه روح یعنی عاطفه خواهد بود و تنها در مادیت که همان خوراکی هاست محدود می شود. رابطه‌ای کاملا مادی و به همین دلیل هنگامی که این ماده از رابطه حذف شود دیگر چیزی باقی نمی ماند. برای واضح تر شدن این واقعیت کافی است چند صباحی خانه را از این تنقلات خالی کنید تا فقدان رابطه را بیشتر شاهد باشید. 8. بازی. بازی چیست؟ بازی با کودک چه می کند؟ آیا بازی امری ضروری برای کودک است؟ بازی نکردن چه اثری بر کودک دارد؟ این بازی ها در ماهیت با هم متفاوتند و یا اینکه همه بازی ها ماهیتی یکسان دارند؟ و اگر این تفاوت وجود دارد چطور و چگونه است و چه اثری بر کودک می‌گذارد؟ و بسیار پرسش دیگر که ما تلاش می‌کنیم به آن پاسخ دهیم. بازی کار کودک است، کاری که کودک به واسطه آن با دنیای واقعی آشنا می‌گردد. همانطور که گفتیم آنچه که نوزاد را پس از ورود به این جهان به گریه می اندازد احساس هراس و بیگانگی و غربت در این دنیاست و مادر با در آغوش کشیدن نوزاد و به واسطه تن خود و شیر دادن به نوزاد این بیگانگی و هراس را کاهش می دهد و به آرامی نوزاد را با این دنیا آشنا می سازد و به تدریج که نوزاد دوران شیرخوارگی را طی می کند و از تن مادر فاصله می گیرد تا جایی که دیگر در پایان شیرخوارگی کاملا از تن مادر جدا می شود. این بازی است که جانشین آغوش مادر از بابت آشنایی با جهان می شود و کودک با ایفای نقش بزرگسالان بزرگسالی را تجربه می کند و این تجربه پشتوانه روحی و روانی کودک در ورود به بزرگسالی است. کودکی که واقعیت جهان را و واقعیت زندگی را به بازی خود می‌کشاند خواهد توانست با اتکاء به نفس بزرگسالی را آغاز نماید
چنین اتکا و چنین امنیتی در روان یک بزرگسال حاصل بازی‌هایی است که وی در دوران کودکی داشته است. اما آیا این بازی‌ها بازی با واقعیت زندگی است؟ کودکی که واقعیت زندگی را به بازی می‌گیرد، هنگامی که در بزرگسالی با آن مواجه می‌شود، می‌تواند با اراده و عقل درباره آن بیندیشد بدون هیچ گونه هراسی. اما کودکی که تنها تخیلات و توهمات و دروغ‌ها را به بازی می‌گیرد، هنگامی که در بزرگسالی با واقعیت‌های زندگی روبرو می‌شود، دچار هراس خواهد شد. هراسی که او را مبدل به بشری متزلزل و بی اراده می کند. اما آنچه که کودک را به بازی واقعیت‌های زندگی یا دروغ‌های زندگی می‌کشاند، همانا والدین وی می‌باشند. زیرا والدین اولین الگوهایی هستند که کودک از آنان نقش می‌پذیرد. به میزانی که والدینی خود در واقعیت و صداقت زناشویی زندگی می کنند و رابطه زناشویی آنان نمایش نمی باشد، کودک آنان نیز در بازی خود نقش‌های واقعی را ایفا می کند. حال بازی، میهمان بازی، مانند مامان آشپزی کردن، ظرف شستن، جارو زدن، به عروسک خود شیر دادن، عروسکی را چون کودکی در آغوش فشردن در دختر بچه ها و گلبازی و بر رفتن به ماشین، تعمیرات و شکار در پسر بچه ها. دختران از مادر خود نقش میگیرند و پسران از پدر خود نقش میگیرند. اینان همان کودکانی هستند که از بطن رابطه منطقی زن و مرد حاصل شدند. کودکانی با اتکاء به نفس و استقلال رأی، زیرا پشتوانه وجودی آنان واقعیت رابطه والدین آنان است. کودکانی با من قوی که در هر رابطه‌ای مسئولیت پذیرند و در قبال هر واقعی با اراده برخورد می کنند. این کودکان در بازی‌های خود بسیار جدی هستند، زیرا هر بازی تجربه‌ای از آینده است، تجربه‌ای از دنیای بزرگسالی. پس آنان بازی را برای لذت انجام نمی‌دهند، بلکه بازی برای آنان کاری است جدی تا به واسطه آن با دنیای واقعی آشنا شوند. اسباب بازی برای این کودکان اسباب تفریح نمی باشد، بلکه آنان اسباب بازی خود را واقعیت‌های زندگی خود می دانند. عروسک در دستان چون این دختری جان می یابد و او آن را چون موجود جانداری در آغوش می فشارد و ماشین برای چون این پسری یک ماشین واقعی است و او با همان جدیت پدرش به ماشین خود می نگرد و آن را وارسی می کند. چون این کودکی در مقابل مایملکش احساس مسئولیت دارد. اتاقش، اسباب بازیهایش، لباسهایش و روابطش با کودکان دیگر. و همان گونه که والدین او در قبال او احساس مسئولیت می کنند و وی را بازیچه هوسهای خود نمی دانند، او نیز هیچ چیز را بازیچه نمی داند. به همین دلیل نابودی، تخریب و آزار در بازی او دیده نمی شود. بازی‌های خطرناک نمی کند و دوستان خود را با کتک، فحش و یا روش‌های دیگر آزار نمی دهد. زیرا هر جاندار و هر شیء برای او جنبه‌ای از واقعیت زندگی است، پس ارزشمند است. کودکی که بر بستر واقعیت و صداقت رشد می کند با دروغ آشنایی ندارد. او صادق است و در هر بازی چه فکری و چه بدنی در حال تجربه‌ای از وجود خود است. بازی برای او کاری است تا به واسطه آن به شناخت خود بپردازد. در چنین شناختی که به واسطه بازی‌های گوناگون فکری و بدنی، انفرادی و جمعی برای او حاصل می شود، اتکا به نفس پدید می آید که در بزرگسالی به او آرامش و امنیت می بخشد و برای او استقلال ایجاد می کند. در مقابل کودکی که در بستر دروغ والدین خود رشد می کند که بیشک بزرگترین این دروغ همان دروغ زناشویی است، در بازی خود نیز نقش‌های دروغین را ایفا می کند. این کودکان هیچ علاقه‌ای به نقش‌های واقعی ندارند و همیشه در تخیلات خود را قهرمان داستان‌ها،
فیلم ها و کارتون ها می یابند و در بازی نیز تلاش می کنند تا این تخیلات را واقعی سازند، یعنی دروغ ها را. بنابراین برای این کودکان بازی به عنوان روشی برای آشنایی با جهان عملکردی وارونه خواهد داشت. چون این کودکانی نه تنها به واسطه بازی با واقعیت جهان آشنا نمی شوند، بلکه با عملی ساختن تخیلات خود که برخواسته از دروغ‌های کامپیوتری، کارتونی و فیلمی است، روز به روز از واقعیت و حقیقت بیشتر فاصله می گیرند. جسارت‌ها و شهامت‌هایی که توسط قهرمانان این فیلم‌های تخیلی به این کودکان القا می شود، آنان را روز به روز از واقعیت فیزیکیشان دور می سازد. به طور مثال کودکی که حتی قادر به دفاع از خود نمی باشد و برای انجام کاری کوچک اراده و استقلالی ندارد، هنگامی که در پشت دستگاه کامپیوتر قرار می گیرد، با در دست داشتن اهرم بازی خود را یک دلاور، کماندو و قهرمان می یابد و این دروغ آنچنان وی را در بر می گیرد که حتی پس از فاصله گیری از این دستگاه نیز در او باقی می ماند و تبدیل به یک باور می شود. دروغی که راست پنداشته شد و این روند از خود بیگانگی کودک است. یک قهرمان و نابغه خیالی. متاسفانه امروزه بسیاری از کارشناسان امور تربیتی کودکان وجود چنین بازی‌های دروغینی را مسبب رشد اعتماد به نفس، اراده و هوش کودک می‌دانند. و اما گویی اینان فراموش کرده‌اند که دروغ هیچگاه حقیقتی را سبب نمی‌شود. چون این کودکانی به سبب باورهای دروغینی که به واسطه این زیرا کودکی که خود را هوشمند، قهرمان و ورزشکار یافته است و با چنین غروری پا به بزرگسالی می‌گذارد، در روبرو شدن با اولین شکست زندگیش تمامیت موجودیتش پوچ خواهد شد، زیرا او خود را همچون قهرمانهای دروغین شکست ناپذیر می‌دانست. این کودکان در بازی‌های خود هیچگاه واقعیت خود را تجربه نمی‌کنند، بلکه لحظه به لحظه از خود دورتر و دورتر می‌شوند. آنان در بازی با کودکان دیگر نیز تنها در حال ایفای نقش‌های دروغین می‌باشند و چون این نقش‌ها توسط کودکان دیگر تصدیق و تأیید نمی‌شود، آنان مجبور به خشونت در روابط خود خواهند شد. این خشونت حاصل شکست در واقعیت است. چون این کودکانی به میزانی که توسط والدین خود مبدل به بازیچه‌ای برای کینه ورزی و هوسبازی گشتند، خود نیز به عنوان بازیچه به دیگران مینگرند و هرگاه کودکی در رابطه با آنان نخواهد بازیچه باشد، اینان همچون والدینشان با کتک و خشونت وارد عمل می‌شوند. همه چیز برای این کودکان تنها برانگیزنده بازی است. اینان از بازی‌های خطرناک لذت می‌برند و چون خود را همچون قهرمانان خیالی رو این تن گمان می‌کنند، از ارتکاب به هیچ عمل خطرناکی ابایی ندارند. آنان آنقدر در نقش خود گم می‌شوند که حتی مشاهده آتش نیز آنان را از این نقش جدا نمی‌کند و تنها برای آنان هیجان به بار می‌آورد. کودک آزاری، حیوان آزاری و تخریب و نابودسازی، اینها بازی‌های مفرح این کودکان است. شکست باورهای دروغین حاصل از ایفای این نقش‌های دروغین در این کودکان در دوره بزرگسالی باعث ایجاد چنان کینه و انتقام و پوچی می شود که جز خشونت، اعتیاد و تبهکاری حاصلی ندارد. این کودکان خود را باهوشترین، قویترین و شکست ناپذیرترین می دانند. بنابراین در روبرو شدن با کمی ناملایمی در زندگی برای اثبات این ترینها چاره‌ای جز توسل به زور و خشونت به هر شکل و شیوه‌ای ندارند. تمایل این کودکان و نوجوانان به اسلحه و چاقو برای جبران شکست در مقابل واقعیت است. روبرو شدن با حقیقت و اینکه تمامی این ترینها دروغ بوده است، آنان را از فرط یأس به سوی مواد مخدر می‌کشاند. گرایش به اعتیاد حاصل تعلیم و تربیتی بر مبنای قهرمان پروری
و نابغه سازی است. جهان و جهانیان به عنوان شهر بازی و بازیچه. چون این نگاهی در کودک حاصل نگاه والدینش به وی است. کودک به عنوان بازیچه، به میزانی که کودکی بازیچه‌ای در دست والدین خود است و تنها از او به عنوان ابزاری برای هوس‌ها و امیال و آرزوهای ناکام استفاده می شود، او نیز جهان و جهانیان را بازیچه خود می داند. هر جاندار و بیجانی در صورتی برای این کودک ارزش دارد که بتواند هوس و میلی از او را برآورده کند. در غیر این صورت بی ارزش است و باید نابود شود. پدر و مادری که به فرزندان خود تنها به عنوان ابزاری برای تحقق بخشیدن به آرزوهای ناکام خود مینگرند و فرزند تنها زمانی ارزش می‌یابد که این آرزوها و امیال را برآورده کرده باشد، در غیر این صورت فرزندی ناخلف خوانده می شود، به فرزند خود نیز می آموزند که به همه چیز با همین چشم بنگرد، حتی به خود والدینش. پس این والدین گرامی نباید از اینکه فرزندشان آنان را تنها به عنوان پول می نگرد و هنگامی که پولی در میان نباشد آنان را مانند زباله‌ای از خانه به برون می اندازد تعجب کنند. این نگرش همان نگرشی بوده است که آنان خود به فرزندشان آموختند. برخورد این کودک با مایملک خود نشان احساسی است که او به کل جهان و جهانیان دارد. هنگامی که عروسک و یا ماشینی را دیگر مطابق میل و هوس خود نیافت، به راحتی نابود می کند. همانطور که اگر دوستی را مطابق میل خود نیافت، به راحتی ترکش می کند. همه چیز و همه کس تنها در صورتی که هوس و میل او را برآورده کند ارزش می‌یابند و در غیر این صورت بهتر است نابود شود. پر واضح است که چون این کودکی در بزرگسالی چه خواهد بود. میل این کودکان به ابزارهای خشونت از قبیل اسلحه و چاقو و اشیای برنده و به کار گرفتن این اشیا در برابر کسانی که بر طبق میل آنان رفتار نمی کنند به راحتی نشان دهنده آینده چنین کودکانی است. همه چیز باید بر طبق میل او باشد و اگر چنین نباشد او به راحتی به خود اجازه هر گونه تجاوز و خشونتی را می دهد. در چنین شرایطی او تجاوز، خشونت و تبهکاری و ظلم و ستم را به دیگری حق خود می داند و به همین دلیل به راحتی مرتکب چنین اعمالی می شود. کلاً بشر تا زمانی که عملی را خطا بداند آن را انجام نمی دهد. هر فردی در هنگام ارتکاب به هر گونه کار خلافی خود را کاملاً بر حق می یابد و به همین دلیل توان انجام این اعمال خلاف را مانند دروغ، دزدی و جنایت به خود می دهد. این قانون شامل حال کودکان نیز می شود. کودکی که در روابطش با دیگران به راحتی دروغ می گوید، دزدی می کند و یا خشونتی مرتکب می شود، به این دلیل است که این اعمال را کاملا درست و بر حق می یابد. این حقی است که والدینش به او دادند، زیرا خود آنان نیز به واسطه همین حق در حال ارتکاب به همین اعمالند. کودکانی که همکنون در مدارس آمریکا به راحتی با اسلحه دوستان و معلمین خود را به قتل می‌رسانند، از زمره همین افراد می‌باشند. کودکانی که در دروغ والدین خود رشد کردند، عاقبتی جز این نخواهند داشت. مادری که در قبال همسر و فرزندانش وظایف همسری و مادری خود را انجام نمی‌دهد و تنها به فکر هوس‌ها و امیال خصوصی خود است، و پدری که وظایف پدری خود را انجام نمی‌دهد و تنها در فکر هوس‌ها و امیال خصوصی خود است، اما هر دو در قبال فرزندانشان خود را والدینی ایثارگر، مهربان و با گذشت وانمود می کنند، والدینی که به جای محبت به کودک خود پول می دهند تا او هم به دروغ آنان را پدر و مادری خوب اعلام کند. حال چنین کودکی که در چنین فضایی از دروغ رشد می کند و والدین او نیز برای اینکه کودک بی محبتی آنان را رسوا نکند
به طور مکرر از خوبی‌ها و کردارهای شایسته او تعریف می‌کنند و برای رسوا نشدن خود حتی شهامت مقابله با کردار زشت فرزند خود را ندارند، زیرا خود نیز در حال ارتکاب به همان عمل زشتند و در عوض هنگامی که به هر دلیلی عصبانی باشند به راحتی فرزند خود را مورد شکنجه قرار می‌دهند، چون این کودکی چه عاقبتی خواهد داشت؟ او کاملا در می‌یابد که در مقابل دروغها، دزدیها، فحش‌ها و کلاً کارهای خلاف و زشت تنبیه نمی شود، بلکه هنگامی تنبیه می شود که والدینش در جستجوی تخلیه‌گاهی برای عصبانیت خود باشند، پس باید هم دروغ و فحش و دزدی را زشت نداند و کاملا بر حق بداند. والدین او در هنگام خوشی وی را بازیچه‌ای برای تفریح می کنند و در چنین شرایطی حتی اگر او زشت ترین اعمال را انجام دهد از جانب آنان تنبیه نمی شود و بالعکس هنگامی که والدینش خشمناکند بدون دلیل و به هر بهانه کوچکی بر سر او داد میزنند و او را تنبیه می کنند. پس او کاملا خود را اسباب بازی در دست والدین می‌یابد و به همین دلیل خود نیز با اسباب بازی‌هایش همین گونه رفتار می‌کند. هنگامی که عصبانی است عروسک خود را به باد کتک می‌گیرد و هنگامی که خوشحال است عروسک را نوازش می‌کند. این همان کاری است که والدینش با او می‌کنند. در نتیجه اعمال زشت برای این کودک زشت نمی باشد و کاملا درست معنا می شود و به همین دلیل چون این کودکی در بزرگسالی دروغها و اعمال نادرست خود را لحظه ای زشت و خطا نمی یابد. او اگر دروغ گفته است به این دلیل بوده که مجبور بوده است. او اگر دزدی کرده است به این دلیل بود که نیازمند بوده است. او اگر جنایتی کرده است به این دلیل بوده که فرد فاسدی را از جامعه حذف کرده است و تمامی این توضیحات کافی است تا او همه اعمال خود را بر حق بداند. کافی است سری به زندانها بزنیم و جنایتکاران و تبهکاران حرفه‌ای را از نزدیک مشاهده کنیم. آنان در درست بودن اعمال خود تردیدی ندارند و به همین دلیل هنگامی که از زندان آزاد می شوند این اعمال را ادامه می دهند. والدینی که کودکان خود را نه برای اعمال بد و زشت بلکه به سبب اینکه مطابق میل و هوس آنان عمل نکردند تنبیه می کنند، چگونه انتظار دارند که این کودک در آینده جز این زندگی کند؟ چون این کودکی نمیتواند به همه چیز و همه کس به عنوان ابزاری برای هوسهایش ننگرد. زمانی که این ابزار مطلوب هوسهایش باشد خوب است و هنگامی که مطلوب نباشد نابودی آن حق است. این است آموزش و تربیت چنین والدینی. آنان هوس و میل شخصی خود را ملاک خوبی و بدی و زشتی و زیبایی دانستند و به فرزندان خود نیز همین را تعلیم دادند. و همین دلیل چون این کودکی به راحتی اعمال خلاف انجام می دهد و حتی لحظه ای احساس گناه نمی کند، زیرا والدینش نیز احساس گناه نمی کنند. پس رشد فزاینده فساد و فحشا و تبهکاری در کودکان و نوجوانان و جوانان ریشه در والدین آنان دارد. والدینی که ملاک قضاوت و عدالت و حق و باطل در آنان نه شریعت آورده شده از سوی پیامبران بلکه نفسانیتشان می باشد. سبب نیست که امروزه ما در جهانی زیست می کنیم که دزدی، دروغ، فحشا و جنایت جزو امور عادی و روزمره مردم است، زیرا این اعمال هیچ احساس گناهی را در فرد سبب نمی شود. پس کاملا بر حق است. آنچه که بر حق نیست و در فرد ایجاد خشم و غضب می کند این است که دنیا بر وفق مرادش نباشد. در اینجاست که فرد به ستیز با این ناحقی می پردازد. ستیزی که در کودکی با کتک و خشونت و با یک اسلحه پلاستیکی در قبال همبازی ها آغاز می شود و در بزرگسالی به مسلسل و نهایتاً بمب اتمی ختم می شود.
آنچه که این ابزارها را متفاوت می کند نه نیت افراد بلکه شرایط است. اگر آمریکا به راحتی به خود اجازه تجاوز و کشتار مردم کشوری را می دهد که بر طبق امیال آن رفتار نمی کنند، برخواسته از چنین قانونی است. و اینکه تمامی جهانیان آمریکا را مدینه فاضله خود می دانند، به دلیل این است که همگی این قانون را که آمریکا به سبب قدرتش وقیحانه به انجام می رساند در دل خود تأیید می کنند، زیرا خود نیز در شرایط خود چنینند. کتک، چاقو، تفنگ، مسلسل، توپ، تانک، بمب اتمی و تماما یک جریان است. فقط شرایط است که کاربرد آنان را متفاوت کرده است.